رایدمون به 300 کیلومتر رلکس شروع میشه. اول باید تا اونجا برم، از شروعش از اوتانیومی. حالا باید ببینم که هوا چطوره، چون که پیش بینی زده بود که بارون میاد یه جاهایی. کل بارون لباس بارون ضد بارون رو پوشیدم فعلا. یه هوا هم خنکه، گفتم تا اونجا گرم بشم. یه 9 کیلومتری تا اونجا راه تا شروعش. بریم ببینیم چی. حدود 9 کیلومتر مسیر هست از خونم تا اوتانیومی. چیزایی که تا الان پک کردم ببرم: یه عالمه پاستیل ترش، الکترولیت، ضد آفتاب، باف، دستی گرما، این جیغه برای اینکه اگه بارون اومد، و این چند بار ضد آب، مایو و حوله برای سونا. البته مایو میخواد تو بندام، ولی حالا بردم، نمیدونیم ما کی میریم. لباس تمیز برای بعدش که بعد سونا بپوشم بتونم برگردم خونه. اینم از وسایل فعلا که باید با خودم ببرم. اینجا سخت ترین قسمت این برنامه این بوده که بعد ساعت 7 اونجا باشم، 7 صبح، ولی هنوز به نقطه شروع نرسیدم. هنوز ساعت 7 هم نشد. بله، اون ابرهای سیاه رو در اون انتها مشاهده میکنیم. اونا قرار بیان اون اتفاق نمید. یه جایی اینجا ها باید باشه، اون یه ذره جلوتر این پارکینگ یه چیزی. آره دارم اون ته میبینم، چون همه اونجا وایسادن. خوبه، پس خیلی هم دیر نرسیدم. ببینم ساعت چنده. هنوز 3 دقیقه وقت داشت. خب گرمم کردم دیگه، در موقع ساعت 70. این هم از این. ماشین خود خواهدن. مسیر گروه 265 کیلومتره و نزدیک 3000 متر الیویشن داره. یو آسمونو ببینیم که چی برامون تو برنامه است. First order of the day، بارون شدید. خیس خالی شدید. بله، بارون همچنان ادامه داره. بارون تموم شد، ولی هنوز همه جا خیسه. همه لباس ها همه جا پر روشنه، جاهایی که نباید باشه. ولی خب جاده قشنگ نش میارزه. یه دونه پنچری داشتیم تا الان، ولی مکانیک داشت درستش میکرد، خوب شد. برو بریم.
هیچ ایده‌ای ندارم الان کجایی. با اینکه نقشه رو نگاه کردم ولی اصلا یادم نیست اگه از کجا میرفتیم به کجا. ولی خوبه دیگه، گروه میریم خوشگشتا قایم میشیم. جی پی اس هم میتونم نگاه کنم ولی میترسم باتریش آخرهای مسیر تموم شه بمونم. اگه هم تو استراقا نره که اصلا کلا نرفتم. استاپ بعدی غذا تشویق. بالاخره کوفتی رین جکت رو در آوردم. سرده ولی اوکی، خوش میشه، گرم میشه. برو بریم. We are flying. 80 کیلومتر اومدیم. 200 کیلومتر دیگه مونده. حداقل خوبیش به اینه که آفتاب در اومد داره گرم شدم. گرم بود خودش بد نبود ولی دیگه حداقل خیس نیستم کامل. مدل چرخشی میریم که هرکی 1 ثانیه جلو میمونه و میره سمت چپ میره عقب. جوری همه یه ذره کمک میکنن. این صورت هم بسیار هایدریتده بخاطر این سیستم اتوماتیک هایدریشنه که شما رو در حین روندن خنک نگه میداره و هایدریت میکنه. دیگه نیازی به بطری آب و اینا هم ندارید. خودش به اندازه کافی شوره، مواد معدنی داره، حتی نفت، گازوئیل، بنزین. خیلی مفیده. بالاخره رسیدیم به استاپ بعدی. خوشگله. استاپ اون گریلی نیست مثلا. من حال میداد. رفتیم کبابی میزدیم. یه شنوره. سنگ‌های رندوم.
نمیدونم سنگامون چی هم ولی دو طرف هم نوشته که همونطور که میبینید راه بدیم کنم داریم میریم لوکیا اگه اشتباه نکنم. و هوا آفتابی شد ولی هنوز پد بیوا هم خیزه خیلی بده. کیلومتر مونده 130 کیلومتر مونده. جاده اصلا افتضاحه اینجا. تا کنم همش چالت. باید شهردار رو مورد عنایت قرار داد ولی اینجا شهر نیست ولی خوبه. خیلی خسته شدم یه مدت همینجوری فقط کلم پایین بود رکاب. بهترین اخبار داریم، بارون بیشتر، گیسی خیلی بیشتر، باد و آیه دیگر تا برنامه بعد. متاسفانه یکی دو نفر دچار مشکل شدن ولی مشکل حالا حل کردن. یکی افتاده بود این مثلا دیگه افتادن مثل توکیل. بارونم یه ذره قد شد. بارون که مردم. تو کیلومتر 200 مجبور شدم که از گروه بیام بیرون. گروه میرفت پرتگالا بعد برمیگشت میرفت کاونی هاینن و از اونجا برمیگشت وطانیمی که خودش فکر کنم 80 کیلومتر اینا بود ولی خب سرعت خیلی زیاد بود. مناشه 28 اینا اوریجمون بود در این مسیر. بعدم این که همه بدنم خیسه، همه لباسام، همه چی، دستکشام، عینکم انقدر کسی به زور جلومو میبینم. خلاصه تصمیم گرفتم که دیگه فشار نیارم. با اینکه بارون قطع شد، هوا آفتابی شد، خیلی قشنگ شد تازه، ولی دیگه آبم تموم شده بود. فکر کنم استاپم نمیدادن به خاطر اینکه خیسیم سردمون نشه و اینا، ولی دیگه دیدم که تا اینجاش خوبه. حالا میرم احتمالا مترو، از اونجا میرم تو نقطه شروع وای میستم تا بقیه هم برسن. ببین با هم دیگه اینجا باشیم. همیشه اینجور وقتا با خدا فکر میکنم که شاید اگه میرفتم بهتر بود، مثل حالا اون کار سخت رو انجام بدم اینا، ولی نمیدونم. امروز تو ذهنم از اولش هم بود که اگه دیدم چیزا خیلی سختن، خیلی دیگه زیادی هم لول من بالاتره، بیخیال میشم که مثلا همین فکر کنم تونستم بخیال شم. حالا داشتم یه ذره ناراحت بودم که چرا باید کردم، کاش میرفتم، ولی واقعا دیگه فکر نکنم میتونستم اون سرعت رو نگه دارم. تو گروه روندن خیلی خوبه، آدم سرعتش خیلی خوب میشه دیگه، همش پشت بقیه میره، یه لحظه‌ای هم جلوه. ولی یه مشکلی که هست این که باید همش حواست باشه به نفر جلویی. بعد اینکه مثلا همیشه باید دست رو ترمز اینا باشه. بعد انقدر من اینجا رو صفر گرفتم که باعث شد که گردنم درد بگیره. همیشه این مشکل هم دارم دیگه که تو گروه زیادی تون میریم. حالا امروز بارونی هم بود و خیلی حواسش آدم میبود. میخواستم که ترمز شدید نکنم، آروم فاصله خیلی زیاد نشه اینا،
هی باعث میشد که بدتر هی محکم فرمون نگه می‌داشتم. گردن درد خیلی داغونم. همزمانش مثلا دست چپم یه ذره سر شده بود دیگه، انقدر فرمون نگه داشتم. عادت ندارم به مسیر طولانی که بینش استاپ نداشته باشه، خیلی سخته. وترنو خودمون میرفتیم، درسته بیشترش خیلی سخت بود ولی استاپ میدادیم و اینا آخر یه ذره راحت‌تر میشد. شاید کنم بالاخره دارم میشم به مترو. همیشه این مترو اینجا رو یک جای نیمه شیدی هم هست. اینکه برسم باید اینو میخوردم. چرا خونه کن چرخ قشنگم، نمیخوام جینکسش کنم ولی پنچرم نشده خیلی وقته، یه ساله، ولی شن در همه سوراخ‌ها نفوذ کرد همه جا. خودم هم که اصلا نگم دیگه، الان به هرچی دست میزنم تو شنه، هرچی و هر جا. مثل اینکه دوستم ماتی افتر راید پارتی رو برگزار کرده 2 تا نیمی من گروه بایک کلیه، گفت بیا رانندگی، من بگردم ببینم کجاست. اینجا بود، پیداش کردم و تو گذاشته باش. اوف داغه. که تموم شد فکر میکنم که در کل راید خوبی بود، باحال بود، خوش گذشت. خیلی خیس بود امیدوارم که سالهای دیگه انقدر خیس نباشه، ولی خوب بود دیگه، بدی نبود. همین.